خب آخه مسیر منم همین وریه دیگه. بیاید تا یه جایی میرسونمت. مرسی نیاز نیست واقعا. آخه به خدا تعارف نمی‌کنم. بفرمایید. بفرمایید خانم، بفرمایید. ببخشید عقب پره اگه میشه. بفرمایید. درستون خوب. ببخشید. دست شما درد نکنه. خواهش میکنم. میگم چقدر بکره اینجا. آدم واقعا کیف میکنه. من تا حالا نیومده بودم این سمتی. البته کلا هم کم اومدم شمالا. آخه یه سال گواهینامه گرفتم. جاده‌های شمالم خیلی خطرناکه. نگران نباشید، حواسم هست. جسارت نباشه میپرسم آخه سیاه تنتونه. همسرم. مگه شمالیا بعد 40 سیاه رو در نمیارن؟ من به شما گفتم 40 همسرم گذشته؟ نه همینطوری پرسیدم. هر جا بتونید من پیاده میشم. مرسی. آخه این دور و بر که خونه ای نیست خانم. تعارف میکنید؟ نه واقعا این مقدار جلوتر. ممنون. مرسی پیاده میشم. ای بابا باور کنید من مزاحم نیستم من خانم. همچین حرفی زدم؟ نگه نمیداری جناب؟ باید باهاتون حرف بزنم. در چه موردی؟ در مورد همسرتون. آخه من همسرتون رو میشناختم. مرد خیلی خوبی بود. شما همسر منو از کجا میشناختید؟ داستانش مفصله. خب میشنوم. بابا همیشه عاشق شمال بود. حتی اون زمانا که تهران بودیم هم همیشه دلش اینجا بود. میگفت که یه روز حتما برمیگرده. آخرم که با فوت مادرجون همه چیزو ول کرد و برگشت. من متوجه منظورتون نمیشم. بابا کیه؟ همسرتون احمد، پدر من. بابا خیلی کم سن بود که با مامان ازدواج کرد. ازدواج که نه، البته زنش دادن. البته مامانم زن بدی نبود، فقط اصله هم نبودن. مامان یه دختر بچه 16 ساله که یه راست از مدرسه فرستادنش خونه شوهر. بابام که پسر خام بود و اصلا جرأت نگفتن نداشت. گوشتون مامانه؟ یه سالم بود که جلو پلاسمون رو جمع کردیم و رفتیم تهران. دقیق نمیدونم چرا. شاید بابا میخواست از اون فضا جدا شه، از فضایی که حرف همه بود به غیر از اون. میخواست خودش اختیار داره زندگیش باشه. ولی تهران هم هیچ وقت براش خونه نشد. اونقدر میخواست از خودش فرار کنه که حتی شغل آب و اجدادیش هم ول کرد و رفت سراغ بساز بفروشی. میدونید که 11 سالم بود که از هم دیگه جدا شدم. 11 سالت بود؟ تو الان مگه چند سالته؟ میشه من یه سیگار بکشم؟ جواب سوال منو بده. گفتم چند سالته الان؟ نمیشنوی مگه میگم چند سالته؟ ای بابا نه. میخوای اینو بدونی که زمان آشنایی با شما از مادرم جدا شده بود؟
نه نشده بودم. بزن بغل. بزن بغل، نفسم بالا نمیاد. بزن بغل. بزن بغل. نمیشنوی مگه میگم بزن بغل؟ ببین من میدونم که الان چه چیو میدونی؟ چیو میدونی؟ هیچی نگو. هیچی نگو. هیچی. چیو میدونی؟ من تو همه زندگیم تنها بودم. تو همه زندگیمی دوست نداشتم. یه پشت نداشتم. دوست چیه؟ یه حامی نداشتم. هیچی نداشتم. میدونی چرا نداشتم؟ چون من پدر نداشتم. میدونی چرا پدر نداشتم؟ منو نگاه کن. میدونی چرا پدر نداشتم؟ چون یه زن عین من پدرم از ما گرفت. من هر جا کم آوردم، هر جا لرزیدم، هر جا نتونستم، فقط اون زن رو شماتت کردم. من اونو مقصر بدبختی هم میدونم و تو نمیفهمی که من همه عمر رو نفرین کردم. الان من شدم نفرین زندگی تو. بابا چه نفرینی؟ چی رو خراب کردی تو؟ چی میگی برای خودت؟ من نمیفهمم. آخه اون زندگی که داری ازش حرف میزنی از اولش هم زندگی نبوده. دو تا آدم غریبه بودن که هیچ کدوم هم جلم رفتن نداشتن. چرا همش راجع به اون زندگیایی که فکر میکنی خراب کردی حرف میزنی؟ چرا اون زندگیایی که بعداً ساخته شده رو نمیبینی؟ چی ساخته شد؟ چی ساخته شد؟ چی رو ساختم من؟ من زندگی ساختم؟ من زندگی میکنم؟ زندگی کردم؟ نگاه کن. زندگی کردم من؟ مادر زندگی میکنه؟ مادرت الان خوشبخته؟ آره معلومه. مادر من تا وقتی زنده بود خوشبخت بود. نمیگم سختی نکشید، نمیگم ضربه نخورد، ولی یاد گرفت خوشبختی رو خودش بسازه. اصلا یاد گرفت زندگی چی هست. زندگی کردن رو یاد گرفت. تنها سر پا موندن رو یاد گرفت. تو برای چی اومدی دنبال من؟ اومدم همه چیز از زبون تو بشنوم. اومدم اون حق که بابا ازت گرفته بود رو بهت بدم. حرفای من به چه درد بسن؟ آخه منم حق دارم حقیقت رو بدونم. تمام حقیقت رو. فقط اون نصف نیمه‌ای که بابا 3 سال پیش برام تعریف کرده. با بریم اینجا. من چیز زیادی یادم نمیاد. تازه رفته بودم دانشگاه. تازه یه دوست پیدا کرده بودم برای اولین بار. اسمش رنا بود. خیلی دختر خوبی بود. ولی اونم مشکلات خاص خودشو داشت. از شهرستان اومده بود.
مشکل مالی داشت. نمیدونم اوضاعش خوب نبود به هر حال. اول اومد خوابگاهمون، یه چند مدت دید نمیتونه، تصمیم گرفت خونه بگیره. من نمیخواستم اصلا از دستش بدم. بر همین گفتم من کمکت میکنم که خونه پیدا کنیم. همه جا رو گشتیم، از نزدیک دانشگاه تا اون سر شهر. هیچی نبود، هیچی. یعنی یا به پول ما نمیخورد یا صاحب خونه ها عوضش چیزای دیگه خونه میدادن. تا اینکه دیگه مستحصل از همه جا یه املاکی، یه خونه کوچیک معرفی کرد نزدیک همون دانشگاه. رفتیم صاحب خونه‌ش رو ببینیم. احمد بود. اونجا اولین باری بود که من میدیدم احمد. بعد دیگه صحبت کردن و قولنامه کردن و رنا رفت، ولی از همون ماهای اول به مشکل خورد. کرایه رو نمیتونست پرداخت کنه. نمیدونم مشکل داشت. به هر حال من با احمد حرف میزدم برای کرایه‌اش و اینا. از اینجا شروع شد. بعد دیگه یه جایی رسید که من از زندگی میگفتم، اون از زندگیش میگفت. البته اون از زندگی که دوست داشت باشه حرف میزد، نه چیزی که واقعا وجود داشت. بعد دیگه نزدیک یه سال من همیشه شدم خب جدیش کنیم. اصلا هم یه چیز خاص و عجیب غریبی نبود. یه انگشتر خیلی ساده بود. دارم کتاب که الان از بگم خوب بودیم با هم، ولی یه چیزی اذیتش میکرد. مثلا همین سالهای آخر احساس میکردم مثلا خوشحال نیست، عذاب وجدان داشت، نمیدونم حالش خوب نبود، میترسید انگار از یه چیزی، ولی به من نمیگفت هرچی اصرار میکردم. همین حسابی مصدرش کرده بود. من دی میترسیدم آخر، تا اینکه همین دفعه آخر گفت باید بره برگرده تهران. گفت کار داره، دقیق نمیدونم چی کار داشت، یعنی به من نگفت. گفت یه کار نیمه تموم داره. رفت بر نگشت. ولی من الان که فکر میکنم میفهمم کار نیمه تمومش چی. برگردیم. برو میام برو. نمیای؟ نه واقعا باید یکم راه برم جدی. میبینی که پامم بهتره. باشه
هر جور راحتی. من فقط یه چیزی چادرتون افتاده رو زمین. مرسی. اینم یه یادگاری کوچیکه که خب خوشحال میشم ازش استفاده کنم. یادگاری برای چی؟ مگه قرار دیگه نیای؟ نه یا چی بابا، تازه خانواده پیدا کردم. اینم برای اینه که خودم سیاه سنت در بیارم. آخه خانواده ایم دیگه بر. اسمتو نپرسیدم. مسعود. خیلی شد.